سلام بچه ها، محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه دوم از پکیج آنریل انجین. بریم سراغ آموزش. قبلش لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و همین، برو بریم. خب بچه ها، جلسه پیش ما آنریل انجین رو نصبش کردیم و امیدوارم که همه نصب کرده باشن و داشته باشن که الان بتونیم پیش بریم کار رو. بعد اینکه آنریل رو نصب میکنیم بچه ها، یه آیکون برای ما میاد اینجا که بازش میکنیم. ببین اصلا صفحه اولی که برای ما میاد اصلا چیه. اونایی که خب اولین بار باز میکنن احتمالا یکم طول بکشه. بریم بچه ها، اونایی که تا حالا اصلا آنریل نصب نکردن، اولین باری که کلا آنریل رو توی سیستمشون نصب کردن، براشون این صفحه رو میاره. خب این قسمت بالا نیستش، این عکس پوشه‌ای که این بالا هست نیست. حالا این عکس پوشه چیه؟ پروژه‌ای که کار کردید اینجا برای شما میاره، هم اینجا میاره، هم داخل نرم افزار اپی گیمز میاره، اپی گیمز لانچر میاره که اونجا از دو طرف هم در واقع میتونید استفاده کنید. ولی خب الان چون خب آفلاینیم جای دیگه خودش آورده و میتونید در واقع انتخاب بکنید و پروژه‌مون رو ران بکنیم و بیاریم بالا. که حالا اونایی که اولین بار این صفحه رو میارن براشون نیست. هرچی پروژه کار بکنید خودش اتوماتیک اینجا براتون سیو میشه و این صفحه براتون میاره یا حالا صفحات دیگر براتون میاره. بچه‌ها من الان کامل اینا رو توضیح میدم بهتون که متوجه بشید چیه. این پنلی که اینجا داریم ما، خب یه پنل خیلی خیلی مهمیه. برای آنریل 4 یکم زشت‌تر بود. الان این آنریل 5 خیلی شیک‌تر و باحال‌تر شده و خیلی راحت‌تر، همه چی آدم راحت‌تر متوجه میشه که چیه. آنریل 4 هم خوب بوده ولی خب هرچی خب پیشرفت کنه بهتر میشه. قسمت‌های بچا گیم داریم که این قسمت که هیچی، پروژه‌تون سیو میشه و اوکیه. یه قسمت گیم داریم، یه قسمت داریم واسه یه فیلم و ویدیو و اینجور چیزا، و یه قسمت معماری داریم و یه قسمت برای خودرو داریم کلاً، و یه قسمت داریم واسه شبیه سازی که سیمولیشنه. و این سیمولیشن بچا توی آنریل 5.03 نبود، فکر میکنم تو 5.1 اضافه شده اگر اشتباه نکنم. تو آپدیت جدیدش بکنم این یه دونه رو اضافه کرده، یا اگه قبلا هم بودش من یادم نیست چون اولین بار من اینو میبینم اینجا. و اینا کلا اصلا چی هستن؟ به ما اصلا چی میخواد بگه؟ چرا همه رو یه دونه نکرده و ما در واقع یه سمپل آماده چرا نداریم؟ مثلا واسه معماری و گیم و اینا چرا یکی نکرده؟ بریم بچه‌ها اگه دقت کرده باشید، خب کلا ما بازی‌های مختلفی داریم با استراتژی‌های مختلف. مثلا بازی داریم حالت ماجراجویی، یه داریم اکشن، نمیدونم یه داریم حالت در واقع شوتر تیراندازی، نمیدونم بازی مختلف داریم، بازی‌های دو بعدی داریم، پره اگر سرچ بکنید هست و احتمالاً خیلیاتون دیگه بشناسید اینا رو. یا مثلا مثل بازی مثلا در واقع گاد آف وار که یه بازی خیلی خفنیه. اینا در واقع میاد اون کاتگوری برای ما مشخص میکنه. حالا یه قسمت دیگه که اون کاتگوری ما اینجاست بچه‌ها، بخش گیمه که بازی‌های اول شخص، سوم شخص، بازی‌هایی هستن به صورت استراتژی استفاده میشه. در واقع این مثلا به این صورت حالت ایزومتریک بعضی موقع‌ها، در واقع بیشتر موقع حالا بازی هستن که مثلا حالت استراتژیک دارن و تو این پوشه گیم برای ما خلاصه میشه و کل این بازی‌ها میره اینجا. خب که حالا اینا رو بعضیشو باز میکنم نگاه بکنید. یه بخش دیگه داریم، بخش فیلمه. خب آنریل انجین توی فیلم سازی هم خیلی کاربرد داره دیگه و کاربردهای اصلا خفن. شما اصلا سرچ بکنید داخل یوتیوب براتون میاره و نمونه کاراشو راحت میتونید نگاه بکنید. اینجا برای ما بخش فیلم سازی، کلا فیلم و ویدیو اینا، حالا بخش لایو هم اینجا نمیشه، میتونه حالا سمپل مختلفی داشته باشه. ببینید یه سری سمپل آماده است، حالا شما اون صحنه رو آماده میکنید، میتونید فیلم برداری بکنید. ما اصلا با اینجا کار نداریم چون اصلا به رشته ما ربطی نداره و یه سری چیزهای مختلف داره که اصلا من سر در نمیارم. بخش بعدی بخش معماریه که به درد ماها میخوره و اونایی که معماری کلا هستن
از این بخش استفاده میکنن که بخشای مختلفی داره، که بخش در واقع AR داره که شما میتونید مثلا حجمتون رو بندازید توی مثلا میز خونتون. خب حالا به صورت از رو گوشی نگاه میکنید میبینید مثلا حجمتون، مدل سازیتون افتاده مثلا رو میز خونه، راحت میتونید استفاده بکنید. و قسمت مختلف که حالا شما اینجا میتونید کامل بخونید چی ان اینا، که حالا بهتون میگم که کدوم بیشتر استفاده میشه. و یه قسمت دیگه داریم بخش خودروه، که این بخش هم بچه‌ها خب به بخش در واقع به گیم هم برمیگرده، ولی این خودرو بیشتر بخش حالا پرزانته است و حالت پرزانته استفاده میشه، بخش گیمش هم استفاده میشه، ولی یه حالت پرزانته مانندی داره که حالا مثلا شما این ماشین رو مثلا میتونید بندازی رو فضای واقعی و تو فضای واقعی بتونید استفاده بکنید. و یه بخش هم داره بخش سیمولیشن که بخش شبیه سازیه. یعنی چی بچه؟ یعنی بازی های شبیه سازی. به عنوان مثال چجوری بهتون بگم، این پنل مثلا چه کمکی در واقع میتونه کلا به دنیا در واقع توی رشته‌های مختلف استفاده بشه. به عنوان مثال خلبانا رو دیدید، میخوان قبل اینکه پرواز واقعی رو تجربه بکنن میان یه نرم افزار، یه بازی براشون میسازن که بتونن قبل اینکه اون مثلا پشت در واقع هواپیما بشینن توی یه فضای شبیه سازی شده اینا رو مینشونن، میگن آقا عین هواپیماست، یعنی فقط پرواز نمیکنه، تو واقعیت فقط پرواز نمیکنه، میاد تو گیم پرواز میکنه، قشنگ همه چی دکمه ها دقیقاً عین هواپیما، همه چی عین خودشه و در واقع یه فضای شبیه سازی شده است. در واقع مثلا بازی گران توریزمو که جدیدن اومده، اون شبیه ساز چیه؟ شبیه ساز ماشینه که شما دقیقاً مثلا فرمونش میتونی بخری، عین ماشین دنده عوض بکنی، هر کاری که توی ماشین واقعی میتونی انجام بدی تو اون بازی هم میتونی انجام بدی. این پنل به اون برمیگره که یه جور شبیه سازی کامل. پس با این بخش هم کار نداریم، یعنی تو بخش معماری به ما هیچ ربطی نداره و به درد ما نمیخوره. حالا مثلا یکی از این پروژه رو من باز میکنم. این پروژه که پروژه خالیه، خب من یکی از این پروژه رو باز میکنم. این نکته‌ای که هستی بچه این کنار رو من بهتون توضیح میدم و که ببینیم به چه دردی میخوره. بذارید اول توضیح بدم که در واقع الان متوجه بشید که بعد وارد یکی از این پوشه ها بشیم. تو بخش گیم بچه‌ها یه قسمت بلوپرینت داریم، یعنی سی پلاس پلاس. اینا چیه بچه‌ها؟ بلوپرینت به درد ما میخوره. بلوپرینت چیکار میکنه؟ شما میاد یه حالت خیلی ساده تر، بدون یعنی برنامه نویسی شده از قبل، که شما میتونید یه سری گزینه ها رو در واقع وارد پروژه کنی و اینا رو با هم دیگه وصل بکنی و به عنوان مثال یه کاری بکنی که مثلا بتونید رنگ کفو مثلا تغییر بدی یا متریال رو تغییر بدی، یا تو فایل اگزه مثلا فایل خروجی که میدیم به کارفرما بتونی اون رو راحت تغییر بدی، یا مثلا لوستر رو یه لوستر دیگه جاش بذاری، کابینت ها رو عوض بکنی، فضای اطراف رو کامل تغییر بدی. این بلوپرینت به اون ربط داره. سی پلاس پلاس چیه؟ یه بخش خیلی پیشرفته تره. اونایی که برنامه نویسی خوندن کامل میدونن که شما در واقع تو این سی پلاس پلاس میای اون می نویسی اون چیزی که هستش و مثلا شما بخواید به عنوان مثال رنگ کابینت تغییر بدی، میای برنامه نویسی میکنی واسه این. ولی بلوپرینت نه، یه چیز آماده است. و سی پلاس پلاس خب به درد ما نمیخوره. یه بخش خیلی عظیمیه که اصلا توی شرکت‌های بازیسازی برنامه‌نویس فقط در واقع استخدام میکنن که مثلا بیاد این کارا رو انجام بده واسه اون شرکت و در واقع واسه اون شرکت، یعنی یه چیز تخصصی واسه اون شرکت میسازه. پس با این قسمت ما کاری نداریم. یه قسمت اینجا داریم که حالا پلتفرم رو انتخاب میکنیم واسه موبایل و دسکتاپ که میتونیم استفاده بکنیم و کوالیتی رو میتونیم در واقع مشخص بکنیم که خب بالاترین کوالیتی و استارت کانتنت که در واقع میاد به ما یه سری آبجکت و چیزهای دیگر رو قرار میده داخل کار. مثلا حالا بلنک هم بازگاه میسری میز صندلی و این چیزا میاره که این بخش به اون، حالا این برداریم اونا میرن بذاریم میاد. مثلا اگه اینو برداریم این فضا برامون میاد، ببینید هیچی نیست، فقط یه کوه و اینجور چیزاست. اینو بذاریم یه سری
میز صندلی اینا میاد که حالا اونقدر کیفیت نداره، یه جور حالت آزمایشیه. یه بخش هم اینجا داریم، بخش ری تریسینگ که اونایی که کارت گرافیک RTX دارن که سری 2000 و 3000 و 4000 دیگه هر سال این میگذره 5000 6000 دیگه بعد اون میاد که میتونن این تیکو بزنن و ازش استفاده بکنن که میتونه خیلی راحت براشون در واقع با کیفیت خیلی بالا بیاد. اونایی که GTX دارن خب این گزینه رو براشون خاموش کنن، چون اونایی که GT و GTX دارن این گزینه رو خاموش کنن که سنگین نشه، چون اصلا هیچ اینو شما بزنید اصلا روی پروژهتون GTX باشه اصلا دیگه اعمال نمیشه ری تریسینگ، فقط سنگین میشه کارتون. و همین یه قسمت پایین داریم، این قسمت پایین یه ذره پشت سرم شد. یه قسمت اینجا داریم، اینجا بگم بهتره، که میتونیم جایی که پروژه‌مون میخواد سیو بشه رو در واقع انتخاب میکنیم. بچه آنریل انجین مثل تیر دی مکس نیست که پروژه‌تون رو بکشید بعد سیوش بکنید. قبل اینکه بخواید پروژه رو باز بکنید باید پروژه‌تون رو در واقع سیوش بکنید، یعنی یه آدرس بهش بدید که آقا من اینجا سیوش بکنم. مثلا تیر دی مکس، رویت، اتوکد میاد مثلا پروژه‌تون رو مثلا 20% رو میکشید بعد سیو میکنید، یه جا براش انتخاب میکنید و تمام میشه. ولی اینجا نه، میگه آقا اگه میخوای پروژه‌تو شروع بکنی باید یه جا به من معرفی بکنی که توی سیستمت که من بتونم در واقع اونجا پروژه رو سیوش بکنم. اینجا هم اسم پروژه مثلا می‌نویسم مثلا محمد. خب بچه‌ها فاصله بندازیم، اسپیس وقتی که بزنیم به ما یه اخطار میده. چرا؟ میگه که آقا اصلا آنریل کلا از اسپیس خوشش نمیاد توی اس گذاری. میگه آقا برای من اسپیس نذار، یعنی فاصله نذار. عین این اینستاگرام دیدید، مثلا این اینستاگرام شما نمیتونید آیدیتون رو مثلا بزنید محمد فاصله مثلا اسپیس شالی بزنید، مثلا نمیشناسه، باید یا نقطه بذاری یا آندرلاین بذاری یا بچسبونید به هم. اینجا نگاه کنید این محمد مثلا شالی، میبینید چسبونده به هم دیگه اوکیه. خب حالا فاصله بندازم، نگاه کنید شالی بنویسم مثلا دیگه هیچی، اصلا نمیخونه کلا به این حالت ساختش کلا قطعه. حالا میایم مثلا آندرلاین میذاریم این اوکیه، یا میایم چیکار میکنیم نقطه میذاریم اینم اوکیه. فکرم نقطه رو فکرم گیر بده، ببینم نقطه رو هم گیر میده، میبینید میگه نقطه و 2 نقطه نذار. اینو من نمیدونستم، خودم الان یاد گرفتم. میگه از این علائم استفاده نکن. حتی ببینید این علائم رو میبینید حالت اینچ و 2 نقطه و نقطه و این چیزا استفاده نکن، ولی عدد اینا اوکیه و هیچ مشکلی نداره. نکته دیگه هم که هستش بچه‌ها، فکر میکنم که توی حروف فارسی هم گیر بده بعضی جاها. من کلا پیشنهاد میکنم که اصلا حروف فارسی کلا استفاده نکنید، کلا حروف فارسی استفاده نکنید، یعنی گیر میده یه جاهایی. ما الان گیر نداده ولی یه جاهایی میاد در واقع به شما میگه که آقا از این اصلا نذارید و به مشکل میخورید. حتی توی بخواید مثلا آبجکتی رو وارد بکنید، حتی موقع وارد کردن هم حتی از مثلا تیر دی مکس اکسپورت میگیرید سعی کنید انگلیسی سیو بگیرید. پس من اینجا میزنم حالا M1 میزنم، حالا فارسیه میزنم M1 و میزنم که حالا این پروژه رو باز کنه. حالا من یه استارت کانتنت رو روشن کردم، میزنم که باز کنه این پروژه رو. خب بچه‌ها پروژه باز شده، البته یکم طول کشید، فکر می‌کنم برای شما هم طول بکشه. ببینید یه پروژه خیلی ساده لندسکیپ ما داده و اینجا هم یه سری هم استارت کانتنت رو می‌بینید، اینجا یه سری احجام‌های مختلف بیسیک به ما داده. و یه نکته بچه‌ها، اصلا با این چیزایی که اینجا می‌بینید اصلا کار نداشته باشید فعلا. من جلسات بعدی کامل اینا رو همه رو توضیح میدم بهتون، فقط حالا چیزی که دارم میگم و فقط گوش کنید، چون اینا رو به دنبالش اصلا کامل آدم گیج میشه، چون با همه اینا ما کار نداریم. قسمت هایی که به بخش معماری ربط داره کار میکنیم. بچه‌ها یه سری بهتون متریال آماده میده که خب زیاد با کیفیت نیستن ولی خب خوبه. یه سری پارتیکل بهتون میده
و یه سری آبجکت، همون میز صندلی اینایی که میگفتم اینا، و اینو من یکم اینو ببین اصلا زیاد با کیفیت هم نیستن، ولی خب یه چیز بیسیکه که به ما اینجا به ما داده. ببینید به این صورت اینو من میبندم، حالا اینجا میبندم، دوباره آنریل رو باز میکنم، دوباره میام همون صفحه اولی که داریم. ببین بچه‌ها اینجا سیو شد، میبینید دو تا صندلی گوشم رو هم دیگه اینجا برای ما سیو شد، اصلا من هیچ کاری نکردم و بچه‌ها ببینید این پروژه که شما سیو میکنید اینجا نکن، این برای خودش یه حجمی داره ها، ببینید 622 مگابایت فقط خود این، فقط حجم خالی ما باز کردیم. میایم اینجا یه پروژه دیگه، حالا اینا رو میتونیم حالا فعال بکنیم، حالا برای من چون کارت گرافیکم RTX فعالش میکنم، حالا این پروژه رو هم بازش میکنم، حالا یه اسم مثلا میذارم اینم M2. منتظرمونیم تا باز بشه. بریم بچه‌ها یه پروژه، این پروژه گیم که حالا تو اون پوشه گیم بودش، یه سری فضاهای آموزشیه که مثلا یه نفر بخواد آموزش بده مثلا توی شرکت‌های بازی سازی، در واقع تو این قسمت میاد آموزش میده که یه سری چیزهای خیلی ساده هستش که حالا این قسمت شما بزنید وارد بازی میشید. ببینید حالا میتونید اینا رو حالا دیگه بیشتر از این دیگه شلیک نکنم. ببینید خیلی اینا آماده است و بهتون یاد میدم این اصلا کلا چیه. بریم بچه‌ها این نکته که این پروژه داره، ما از این کاراکتر ببینید الان حالا دیگه کاراکتریه که داره، ببینید این برام نگاه میکنه تو حالت اول شخصه، ما از این تو پروژه هم استفاده میکنیم و میبینید اینجوری مثل انگار همون آدم دیگه، مثل آدم اینجوری چجوری میگم مثل آدم، در واقع مثل یه شخص اینجوری میایم داخل و مثلا فکر کنیم مثلا این کابینته یا مثلا یه مبلی چیزیه، میتونیم تغییرش بدیم مثلا و در واقع حالا یه سری چیزای مختلف حالا جایگزینش کنیم که این حالت اول شخصش به درد ما میخوره، که حالت گیمی که میگم اینجا به درد ما میخوره. اینجا نیو رو میزنم و اینم همینطور. ببینید بچه‌ها یه حالت سوم شخص داره، اینو من میزنم مثلا میزنم M3. اینجا یه حالت سوم شخص داره که مثلا بازی گاد آف وار، ببینید حالا این تکچراش داره لود میشه کم کم که شما میتونید بپرید. ما از این تمپلیت استفاده نمی کنیم چون اون آدم مشخصه، تو بخش معماری ها میتونیم استفاده بکنیم واسه هیچ مشکلی نداره، ولی بستگی به خودتون داره. اون اول شخصه خب 100% خیلی بهتر از اینه. این معمولا بازی‌های در واقع مثلا بازی شمشیر میزنن، معمولا از این قسمت استفاده میکنن و این قسمت هم که حالت استراتژیکه، معمولا تو استراتژیک استفاده میشه. مثلا بازی قلعه یادتونه بچه‌ها، یه بازی قلعه بود خیلی باحال بود که موقع تو ویندوز میگم تو ویندوز XP اون موقع ما بازی میکردیم که خیلی سبک بود. این هم دقیقا همونه، ببینید اینو میذاریم اینجا، حالا این تکسچرات هم لود نشده نکنید، میاد اینجا میاد این و بازیایی مثلا دید لشکر کشی میکنن، مثلا میگه جمعیت مثلا 1000 نفر لشکر کشی میکنن مثلا به یه قلعه ای، به یه در واقع کمپی یه جایی، نکنید میره این بالا همونجا کلیک بکنیم میاد اینجا خیلی باحاله. تو معماری هم من ندیدم اصلا استفاده بشه و یعنی میذارم اینجا خودش میره اینجا. تو معماری اصلا ندیدم همچین چیزی استفاده بشه، ولی خب این بخش گیمه دیگه. و این قسمت دیگه هم خودتون دیگه تست بکنید دیگه. بخش AR داره که بهتون توضیح دادم، یه بخش هم این ماشین هم داره. این میذارم M5. بخش معماریش هم الان بهتون نشون میدم که چیه.
اینا منتظر میمونیم تا باز بشه. معمولا یه پروژه رو باز کنیم بعد خیلی سریعتر باز بشه، ولی خب ببینید این الان دوباره با شیدرها رو در واقع برای ما لود بکنه. ما حالا استاپ میکنم ویدیو رو. این پروژه هم بالا اومد بچه‌ها، ببینید روی این کلیک میکنیم، حالا تکچراش دونه دونه داره آپلود میشه و خیلی راحت میتونید بیاید و یه جور حالا تو بازی ماشینی خیلی بیشتر استفاده میشه دیگه. حالا اینو خودتون چک بکنید، بیشتر پروژه ها رو همه رو بچه‌ها به نظر من یه چک نهایی بکنید که ببینید اصلا اینا چی هستن و به چه درد ما میخورن. بخش فیلمسازی و قسمت های دیگه هم هستش. مثلا یه قسمت این خودرو رو بهتون بگم، مثلا این پروژه خیلی باحال بود. مثلا M6 میره بچه‌ها، یه قسمت داره که واسه خودروه، یه جور پرزنته خودرو، مثل نمایشگاه خودروه و به نظر من خیلی جذابه. ببینید خیلی راحت اینا رو در واقع میشه پرزنته کرد داخلش و به نظر من فوق العاده است واسه اینجور کارا. حالا این رو یه خودتون ببینید ببینید اصلا چجوریه. و قسمت دیگه هم بخش حالا سیمولیشن که دیگه حالا نمیریم داخلش، بخش معماری بچه‌ها. معماری بچه‌ها ببینید این گزینه‌ای که توی گیم داشتیم، ببینید اینجا داشتیم و دیگه تو معماری نداریم. معماری میگه که آقا من ریتریسینگ رو واسه تو روشن میکنم همینجوری و روشنه و شما باید برید داخل نرم افزار خاموشش بکنید. پس من اینو میذارم حالا M7 و یه پروژه خالی باز میکنم که حالا نمیخوام الان داخل آنریل بهتون توضیح بدم، فقط میخوام ببینم در واقع توضیح بدم بهتون که چجوریه اون در واقع اون چجور فضایی به ما میده. بریم بچه‌ها، بخش معماری به ما یه فضای خیلی ساده میده که خورشید داخلش هست، ابر حالا اونجوری که نه، یه آسمون هست، حالا الان ابر اومد، یه ابر هستش که و یه خورشید و یه اتمسفر کلی خود آنریل هستش و یه دوربین ما میده. این خب یه دیفالتشه و یه قسمت پروژکت هستش که من اینا رو کامل بهتون توضیح میدم، الان نمیخوام ذهنتون درگیر بشه. و الان ری تریسینگ ما روشنه دیگه، میخوایم ری تریسینگ رو خاموشش بکنیم. میتونیم حالا بیایم اینجا قسمت در واقع پروژکت ستینگ، حالا از این قسمت هم میشه، ببینید هم از اینجا میشه ستینگ رو میزنید، پروژکت ستینگ رو اینجا میتونید بزنید بیاد و یعنی اینجا ادیت پروژکت ستینگ رو اینجا میتونید بزنید بیاد که حالا اینجا شما میتونید دنبال ری تریسینگ بگردید یا مثلا سرچ بکنید که ری تریسینگ براتون اینجا اومده. لومن بچه همون چیزی بود که من جلسه صرف بهتون توضیح دادم. ببینید ری تریسینگ وقتی بزنید خاموش میشه دیگه، هرچی ری تریسینگ هستش اینجا میتونید خاموش بکنید و دیگه اونایی که جی تی ایکس دارن خاموش بکنن، اونایی که آر تی ایکس دارن میتونن استفاده بکنن و به شما میگه که آقا ریستارت کن تا این تغییرات اعمال بشه و میزنم و در واقع ریستارت بکنه. فکر کنم ریستارت رو نزدم، ببینم زدم که بعدن ریستارت کن ولی نه، الان میخوام مثلا ریستارت بکنم این وری رو بزنم، حواسم نبود. خب ری تریسینگ من غیر فعال کردم و حالا اینجا یه ارور میده که میگه که آقا لومن فعاله ولی ری تریسینگ فعال نیست، چون فکر کنم سیستم من آر تی ایکس خواب داره و خونده، میگه که ها میتونی روشن بکنی و استفاده بکنی که حالا من حالا توی پروژه روشن میکنم و حالا اونایی که جی تی ایکس دارن نگران نباشن که مثلا پروژهشون در واقع ری تریسینگ نمیخونه، هیچ اشکالی نداره. یه سری کارهای انجام میدیم که حالا اونقدر تأثیر توی کار نداشته باشه و میخوایم یه خروجی معقول برای هممون داشته باشه و همه بتونن استفاده بکنن و همین. مرسی از همتون و لایک کامنت و سابسکرایب یادتون نره و تا جلسه بعد که جلسه سومه و کامل این پنل رو کامل آنریل انجین این پنل ها رو کامل بهتون توضیح میدم و
فعلا خدا نگهدار.